دو هفته پیش از مرحوم ساعد مراغعی یاد کردم و هدفم همانطور که عرض شد دفاع از شخص یا اشخاص معینی نبود. میخواستم عرض کنم احزاب و گروه‌های افراطی اعم از چپ یا راست طی سالها طبق دلخواه خودشان هر کس رو که با آنها همراه و هم فکر نبوده بیرحمانه به لجن کشیدن، تا جایی که فی المثل ساعد یا تقی‌زاده در نظر بسیاری از مردم خائن به وطن، نوکران دست نشانده و سرسپردگان مطیع سیاست خارجی جلوه‌گر شدند. دیروز تصادفاً به نامه‌ای برخوردم که محمد ساعد در تاریخ 29 تیرماه 1322 به سید حسن تقی‌زاده نوشته است. این زمان تقی‌زاده سفیر ایران در انگلیس است و ساعد وزیر امور خارجه، یعنی دوران اشغال ایران به وسیله روسیه و انگلستان در جنگ دوم جهانی. ساعد در این نامه خصوصی و محرمانه به تقی‌زاده چنین می نویسد: دوست عزیزم، با تقدیم مراتب مودت لازم دانستم به طور کلی جناب عالی را از وضعیت فعلی کشور مطلع سازم. بعد از آن که جناب آقای سهیلی بنده را به سمت وزیر امور خارجه انتخاب کرد و به تهران وارد شدم، در ابتدای کار به مشکلی برخوردم و آن این بود که وزیر مختار انگلیس مستر ویلیام بولارد تقاضای توقیف و تسلیم 18 نفر از اشخاص مختلف از جمله جناب آقای دکتر متین دفتری را نمود و اظهار می داشت که این اشخاص با سیاست محور همراه بوده و برخلاف ما و متفقین هستند و بایستی توقیف و تسلیم شوند. بنده چون اصولاً تسلیم ایرانی را در کشور خودمان به خارجی دارای هیچ مجوزی نمی دانستم، با تقاضای ایشان جداً مخالفت نمودم، به طوری که کار ما به مشاجره کشید. آخرین مذاکره‌ای که در این خصوص شد، مجلس مذاکره صورت بسیار سختی پیدا کرد و چون وزیر مختار انگلیس از بنده در این امر مایوس شد، به جناب آقای نخست وزیر مراجعه کرد، ولی در این بین کابینه آقای سهیلی استعفا داد و جناب آقای قوام مقام نخست وزیر را اشغال نمودند. وزیر مختار انگلیس قبل از تشکیل کابینه نزد آقای قوام رفته و اظهار داشته بود که برای آرامش کشور لازم است قریب 40 نفر از ایرانیان را توقیف و به ما تسلیم نمایید. آقای قوام نیز به ملاحظاتی اقدام به این عمل نمودند، ولی همین که بنده را برای تصدی مقام وزارت امور خارجه خواستند و قبول کردم، فوراً نظر خود را نسبت به این موضوع اظهار نمودم. ایشان نیز به وزیر مختار انگلیس اظهار داشتند که باید کار در وزارت خارجه حل شود و فیصله یابد. سپس بنده با وزیر مختار انگلیس مذاکره و تبادل نظر نموده و موافقت نامه‌ای در این خصوص امضا شد که رونوشت آن برای سفارت ارسال گردیده و مسبوق هستید، و در نتیجه پافشاری بنده موفق شدم که نگذارم ایرانی ها بدون رعایت مقررات کشوری توقیف و حبس شوند. پس از آن کشمکش دوم بنده با وزیر مختار انگلیس که سخت‌تر از مذاکرات دفعه اول بود، راجع به وجهی شد که انگلیسی‌ها برای مصارف ارتش خودشان مطالبه می‌کردند. با دستنگی دولت
و سختی وضع اقتصادی ایران، وزیر مختار نامبرده با تندی و حرارت زیاد تقاضا میکرد که باید وجه نامبرده پرداخت شود. بالاخره در جلسه‌ای که در حضور جناب آقای قوام نخست وزیر و بنده و آقای ابتهاج رئیس بانک ملی و وزیر مختار نامبرده و مستر آیلیف مستشار اقتصادی سفارت در کاخ نخست وزیری تشکیل شده بود، نامبرده صحبت‌های زننده و توهین‌آمیزی نسبت به دولت و مجلس و ملت ایران نمود که بنده نتوانستم از جواب خودداری کنم، تا کار به جایی کشید که بنده از جا در رفته و با نهایت سختی به وزیر مختار نامبرده پرخاش نمودم. وزیر مختار چون دید مجلس وضع دیگری پیدا کرده، سکوت اختیار و بعد از ختم جلسه از بنده عذرخواهی نمود. این نامه خصوصی و محرمانه ساعد بود به تغیزاده. سالها بعد ساعد در خاطرات خود راجع به مذاکرات این جلسه چنین نوشت: جلسه مزبور در کاخ ابیض تشکیل شد و بولارد وزیر مختار انگلیس خطاب به قوام السلطنه اظهار داشت نامرتب بودن پرداخت ریال باعث نارضایتی متفقین می باشد. قوام السلطنه در جواب گفت این تأخیر مربوط به کسب اجازه از پارلمان برای چاپ و نشر اسکناس جدید می باشد و به محض تصویب لایحه در مجلس و توشیح ملوکانه اقدام به پرداخت وجوه مورد درخواست متفقین خواهد شد. بولارد در حالی که پا را روی پا انداخته بود، در صورتی که سایرین به خصوص قوام السلطنه با رعایت نزاکت و رفتار و آداب و رسوم معموله در چنین مجالس که مذاکرات رسمی در اطراف روابط دو کشور صورت می‌گیرد روی مبل نشسته بودند، بولارد با مشت روی میز کوبید و اظهار داشت شما مثل زنها پشت سر نمایندگان خود را قایم و مخفی می کنید. اینها کی هستند که شما برای آنها اهمیت قائل می باشید؟ آنها آدم های سرسری و وگابوند هستند. وگابوند هم در زبان فرانسه یعنی اراذل و اوباش. پیرمرد ادامه می دهد ساعد: پیرمردی مثل قوام السلطنه که رعایت نزاکت را می کرد و فکر نمی کنم تا آن موقع از یک سفیر خارجی چنین جوابی دریافت کرده بود، بهت زده شد. بولارد به فرانسه صحبت می کرد، چون به غیر از من و ابتهاج که به زبان فرانسه آشنا بودیم، قوام السلطنه هم به زبان فرانسه آشنایی داشت و استعمال کلمه وگابوند که از لغات دشنام‌آمیز در زبان فرانسه می باشد و استعمال آن به وسیله بولارد و نیز خطاب به قوام السلطنه و من و آقای ابتهاج که گفته بود شما مثل زنها هستید و خودتان را پشت سر نمایندگان مخفی می کنید، اجازه تحمل به من نداد و بدون اینکه از نخست وزیر اجازه صحبت خواهم، خطاب به بولارد گفتم تو کی هستی و با اجازه چه مقامی جسارت میکنی؟ تو حق نداری چنین جملاتی را به زبان بیاوری. تو خیال کردی که صاحب قدرت و اختیار مطلق میباشی و ما تحت امر و اراده تو میباشیم؟ سپس مانند او مشت روی میز کوبیدم، در حالی که به سایرین اشاره و به او خطاب میکردم که ببینید چطوری روی مبل نشسته و پا را روی پای خود انداخته و رعایت ادب و نزاکت را نمی کند. اولا پاهای خود را جمع و جور کن و بعد حرفهای خود را به زبان بیاور و تصور هم نکن با دولت و کشور شکست خورده روبرو شده ای. ما شکست نخورده ایم، بلکه روی پای خود ایستاده ایم.
رنگ از صورت سرخ و سفید بولارد پرید، طرز نشستن خود را تغییر داد و پس از لحظه سکوت برخاست و رفت. پس از رفتن او، قوام سلطنه از من تشکر کرد و گفت برای ادب کردن این مرد که هوا برش داشته بود، چاره‌ای جز نشان دادن عکس العمل نبود. چون جواب های را با هوی باید داد و من از شما صمیمانه تشکر می‌کنم که سکوت را شکستید و در مقابل او ایستادید. چون معلوم نبود بولارد پس از ادای اون جمله که قدری هم مکث کرده بود چه جمله توهین‌آمیز دیگری می‌خواست بر زبان بیاورد. امروز می‌خواهم درباره واژه بگرد سخن بگویم که در گفتارهای گذشته بارها آن را در برابر واژه کنسپت در زبان‌های اروپایی به کار بردم. همچنین می‌خواهم بگویم واژه مفهوم که در برابر کنسپت به کار می‌رود چه اشکال‌هایی دارد. نخست ببینیم که کنسپت چیست. به زبان ساده کنسپت عبارت است از یکی از واحدهایی که اندیشه را می‌سازند. به زبان پرسونتر یا دقیقتر کنسپت عبارت است از بیرون کشیدن دو یا چند ویژگی نوعی چیز و ترکیب این ویژگی ها با هم با بکار بردن تعریفی معین برای عمومیت دادن به نتیجه این کار. نمونه بیاوریم. وقتی میگوییم درخت، در ذهن چیزی را به تصور در میآوریم که نماینده ویژگی های مشترک درختان است. درخت انواع و اقسام دارد، ولی واژه درخت تنها ویژگی های مشترک درختان را گرد می آورد یا می آهنجد، منتزع می کند. ویژگی های مانند رویش از زمین، شاخ و برگ، تنه چوبی نسبتا کلفت، ولی به تفاوت های میان درختان کاری ندارد. البته ذهن می تواند به هر نوع درختی نام ویژه‌ای بدهد، چنار، افرا، توت، سرو و دیگرها، ولی واژه درخت نماینده همه آنهاست. پس درخت کنسپتی است. واژه های در و دیوار هم همینطورند. وقتی از در حرف میزنیم یا آن را به ذهن میآوریم، به ویژگی های کلی و مشترک درها نظر داریم. واژه در نماینده همه گونه های درهاست، یک لخته، دو لخته، باقفل، بیقفل و دیگرها. ذهن انسان با آهنجش، ابستراکسیون، انتزاع و هروینش، ژنرالیزاسیون، تعمیم کار میکند، زیرا آسانترین و اقتصادی ترین راه است برای اندیشیدن. اندیشیدن بیکاربرد کنسپت ها بسیار پیچیده و شاید ناممکن میشود. دانش ها چه زاستاری طبیعی و چه انسانی بر پایه ساختن کنسپت ها و بست و برقراری رابطه میان آنها عمل میکند. کنسپت در بستر زبان پدید می آید و بیرون از زبان ممکن نیست. هرچه زبان تواناتر باشد، کنسپت های ژرف‌تری را پدید می آورد. ببینیم واژه کنسپت از کجا آمده است. این را بارها گفتم و ناچارم باز تکرار کنم که ما کنسپت ها را از زبان های اروپایی می گیریم و خود سازنده کنسپت در دانش های نوین نیستیم. کنسپت از کنکپتوس در لاتین می آید به معنای گرفته شده. مقصود چیزی است که ذهن آن را گرفته. از کنکیپره، از کم که پیشوند تاکید است، و کیپره که دیسه ترکیبی کپره به معنای گرفتن، قاپیدن است. از پوروا هندو اروپایی کپ، گرفتن. واژه لاتین همریشه است با اوستایی هف یا هپ، گرفتن. در فارسی کپیدن که قاپیدن صورت دیگری از آن است با کپره لاتین همریشه است. عنصری میگوید در خون جگر بسی تپیدم تا بوسه ای از لبش کپیدم. واژه کنسپت در معنای فلسفیان از نیمه دوم صده 16 هم در زبانهای اروپایی به ویژه فرانسه و انگلیسی به کار رفته است. در فارسی آن را مفهوم، برداشت، فرایافت، انگاشت ترجمه کردند که هیچ یک برابر خوبی نیست.
بسیاری از آنها کنسپت را با نوشن، پرسپشن، اپریهنشن، ایمپرشن، آیدیا، ایده و دیگرها در هم میآمیزند. از این میان بیشتر مفهوم به کار برده می شود. کمی معنای واژه مفهوم را بشکافیم. ده خدا می گوید مفهوم دانسته شده، به دل دریافته شده، شناخته شده، دانسته. مفهوم شدن، فهمیده شدن، دانسته شدن. نمونه از اوصاف الاشراف، شرایط آن از این معنا که یاد کرده شد مفهوم می شود. مفهوم کردن، فهمیدن، دریافتن. سعدی: همه عالم گر این صورت ببینند، کس این معنا نخواهد کرد مفهوم. مفهوم گشتن، فهمیده شدن، دریافته شدن، دانسته شدن. سعدی: حجتان است که روزی کمری میبندد، ورنه مفهوم نگشتی که میانی دارد. گلستان: به زبان پارسی چیزی میگوید که مفهوم ما نمیگردد. کوتاه آنکه در همه این نمونه ها مفهوم به معنای فهمیده شده است. در اصول فقه هم مفهوم همراه با ملفوظ و منطوق مقوله‌ای را تشکیل می‌دهد که همان معنای فهمیده شده را می‌رساند و چند نوع دارد: ایجابی، سلبی، شرط، غایت، مخالف، موافق، وصف. پس می‌بینیم که مفهوم در همه جا به معنای فهمیده شده است و با فهمیدن در رابطه است، حالان که کنسپت چیز دیگری است. البته هر چیزی را باید فهمید، ولی هسته معنای کنسپت فهمیدن نیست. با سابقه ای که واژه مفهوم در فارسی دارد، فارسی زبان آن را همه جا فهمیده شده میپندارد و در فهمیدن معنای درست کنسپت گمراه میشود. باید گفت که بسیاری از برابرهای فارسی برای کنسپت‌های اروپایی به طور سرسری و بی هیچ گونه دقت و اندیشه جدی گذاشته شدند. اگر هم معنای آن را فهمیده باشند، کوشیدند در برابرش واژه‌ای بگذارند که دور از ذهن نباشد و با این کار کنسپت‌ها را قلع و قمع کردند. در گذشته درباره دو مورد دیگر، واژه‌های اصلاح و ملت، سخن گفتم. اصرار بر انتخاب واژه آشنا برای کنسپتی که در زبان فارسی بیگانه است، این پیامد را دارد که به فارسی زبان این احساس دروغین را می‌دهد که آن کنسپت را فهمیده است، حالان که واژه آشنا گول زننده است. تا نیمه سده بیستم مترجمان بیشتر از زبان فرانسه ترجمه می‌کردند. روش یافتن برابر فارسی برای کنسپت‌های نوین این بود که به فرهنگ‌های فرانسه عربی مراجعه می‌کردند، بیشتر چاپ بیروت مانند المونجه، و هرچند فرهنگ عربی در برابر واژه فرانسوی نوشته بود می‌گرفتند و در فارسی به کار می‌بردند، بی آنکه به میزان دقت آن واژه عربی توجه شود و بی آنکه از دریای پهناور توانایی‌های گویش‌ها و زبان‌های ایرانی استفاده شود. واژه کنسپت چنان بنیادی است که ما باید در فارسی برای آن برابر درخور و توانایی داشته باشیم، آنسان که بتوانیم همه جدا شده های مربوط به کنسپت را بسازیم. چنان که گفتم، من در برابر کنسپت واژه بگرت را به کار میبرم، به معنای گرفته شده، مانند اصل لاتین این واژه. به پیشوند تاکید است و گرت از گرته، از گرتن، به معنای گرفتن. گرتن دیسه است از گرفتن. به این نمونه ها توجه کنید. در لکی گرت، گرتن، گرفتن. در لوری گرتا. در کردی گرتن، گرفتن. در ابیانی گرتن. در اردستانی گرتن. در تالشی گته. در تبری گیتن. همه اینها همراه با گرفتن از اوستایی فارسی باستان گرب می آیند، به معنای گرفتن، ربودن، قاپیدن، هم ریشه با سانسکریت گره و گرب. واژه انگلیسی گرب، گرفتن، قاپیدن، و آلمانی گرایفن با این واژه های فارسی هم ریشه‌اند. در آلمانی واژه‌ای که در برابر کنسپت به کار می رود بگریف است، از گرایفن، گرفتن، ربودن، قاپیدن. من هم در ساختن برابر فارسی برای کنسپت همان کاری را کردم که آلمانی ها چند سده پیش کردند، با گرت برداری از واژه کنسپت در لاتین. زبان فارسی زبانی است مانند آلمانی، هند و اروپایی، با توانایی هایی که اگر از آلمانی بیشتر نباشد کمتر نیست. ما باید با فارسی همان کاری را بکنیم که آلمانی ها 200-300 سال پیش با زبان خود کردند.
پس اگر بگرد را در برابر کنسپت بپذیریم، می توانیم جدا شده های گوناگون آن را هم داشته باشیم. آنها را در این تخته سیاه می بینید: کنسپچوال، بگرتی، بگرتال، کنسپچوالایز، بگرتالیدن، کنسپچوالایزیشن، بگرتالش، کنسپچوالیسم، بگرت باوری، کانسیو، بگرتیدن، کانسپشن، بگرتش. کانت بگرتها را به دو دسته بخش می کند: بگرتهای پرتم، اپریوری، و بگرتهای افتم، اپوستیوری. واژه های پرتم و افتم از استاد میرشمس‌الدین ادیب سلطانی هستند. بگرتهای پرتم بگرتهای ناوند و به تجربه بستگی ندارند، از ویژگی های ذهن انسانند. بگرتهای افتم به تجربه وابستند. درباره این سخن کانت بحث ها شده است، ولی ما در این گفتار وقت پرداختن به آنها را نداریم. در اینجا میخواهم از دو گونه دیگر بگرت سخن بگویم. یک، بگرتهای واژه‌ای. این بگرتها به صورت زاستاری طبیعی در زبانها ساخته میشوند، مانند درخت، در، کوه، پرنده، پدر. هر زبانی پر است از این بگرتها. این گونه بگرتها تقدم دارند بر تعریفشان، یعنی کسی نیامده بگوید که ما به این چیز بگوییم درخت، سنگ یا چشم. این واژه‌ها به طور زاستاری به وجود آمدن و ما آنها را در فرهنگ واژه‌ها تعریف می‌کنیم. پس واژه بر تعریف تقدم دارد. دو، بگرت‌های ترمشناسی. برای نمونه در فیزیک ذره یا پدیده‌ای را کشف می‌کنند با ویژگی‌های خاص. این ویژگی‌ها تعریف آن ذره را یا آن پدیده را به دست می‌دهند، ولی باید به آن نامی داد. برای نمونه الکترون، پروتون، نوترینو. در اینجا برخلاف مورد پیش، بگرت بر واژه تقدم دارد و به جای واژه میگوییم ترم. یا در اختر فیزیک پدیده خاصی را بلک هول، سیاه چاله مینامیم، که نه ربطی به سیاه دارد نه به چاله. یا پدیده ای را که در آغاز گیتی روی داده بیگ بنگ مینامیم. ما در فارسی بیشتر با مورد دوم روبرویم. زبانهای اروپایی در این 3-4 سده گذشته بسیاری بگرت عمومی پدید آوردند که در زبان فارسی وجود ندارند. ما باید برای آنها برابر فارسی داشته باشیم، زیرا نزدیک به 100% بگرتهایی که در دانشگاه، ادبیات و هنر به کار می روند از زبانهای اروپایی می آیند. در این باره هنوز گفتنی بسیار است، ولی وقت ما به پایان رسید. سلام و درود به هموطنان و همزبانان عزیزم. امروز میخوام یک قطعه بخشی از این کتاب داوری رو برای شما بخونم که در ارتباط هست با مسئله واقعه کربلا. در واقع یک تعمق شاعرانه ای هست نسبت به این ماجرا و پیایندهاش که ما ایرانی ها سخت به اون مشغولیم و سالی یک ماه با صحنه‌های خیلی عجیب و غریبی هم روبرو میشیم. در هر حال این شعر بخشی از این کتاب هست، امروز براتون میخونم، ببینید چی هست. واقعه کربلا و آبروی رفته اشقیا. 1400 سالی دراز رفت از آن قوقای پرسوز و گداز. قرنها از ظهر عاشورا گذشت، ماجراها و جنایتها گذشت. این چه دکانیست که از دین کرده ای، شهر را دارالمجانین کرده ای؟ آن یکی در کوچه ها زنجیر زن، وان دگر در تکیه ها تکبیر زن. این به فرق سرزنان با تیغ تیز، وان به سربر خشت ساب و کاهریز. این به فرق کودکان خنجر زند، وان گل و لای و لجن بر سر زند. خون کودک ریزد از سر تا به پا، تا به یاد آرد شهید کربلا. خود نرفت از وی 3 سالی بیشتر، بر سرش کوبند ضرب نیشتر. این جنایت ها به نام دین کنند، تا بلاهت را به خون رنگین کنند. این به منبر از خلایق گریه گیر، وان به معبر ناقل مشک و عبیر. آن زند بر طبل، این بر گنگ و سنج، نشعه بوی حلیم و شیر برنج.
در کنار حوض یا بر طرف جوی، دیگها بر بار در بازار و کوی، پرچم سبز و سیاه و مخملی، حک بر آنها یا حسین و یا علی، بر در هر خانه آویخته آبروی شمر ملعون ریخته، آبروی خولی و ابن زیاد می رود در تاب پرچمها به باد. 14 قرن است تا این آبرو می رود در کوچه ها چون آب جو. 14 قرن است با لحن شدید شیعه دارد لعنت حق بر یزید. هیچ از جاه وی آهی نیست کم، خرمنش را برگ کاهی نیست کم. در بهشت خیش در مینوشی است، با پریرویان به عشرت کوشی است. باده پیش دوست در صحبا کند، هی ادر کأسن و ناولها کند. هی بنوشد شادی آن اشقیا، ناز شست قاتلان در کربلا. شادی آن لشکر دشمن شکن، مجریان مرگ 72 تن. شادی عمال می نوشد یزید، همچون شیخی که خون ما مزید. چون ولی الامر پر افسون ما، آن که می گیرد وضو در خون ما. هر اولو الامری در این دنیای پست، بادنوش یاد احباب خود است. هر اولو الامری در این دنیای دون، می خورد خون شادی از سابقون. گر یزید از شمر دارد خان خیش، شیخ ما نیز از تبرداران خیش. از مسلسل بند و تیراندازهاش، از ارازلهاش، از اوباشهاش، از درفش و سیخ و تیغ و برق و گاز، و از دد انسان در تواب ساز. می ستاید در عبای لاجورد، آن که صدها ننگ در یک لحظه کرد. آن که در یک آن از این ایام پست، دست صدها شمر را از پشت بست. پس یزید در حقشناس شمر بود، حقشناس شمر خیش اندین رنود. قصه کوته. عده‌ای در کربلا افتادستند در دام بلا، عده‌ای دستی به خون آغشتند، عده‌ای را با عداوت کشتند. رفته چندین قرن از این ماجرا، لیک روز و شب عزاداریم ما. لیک روز و شب گرفتار غمیم، دائما در نوحه و در ماتمیم. سینه میکوبیم و بر سر میزنیم، زجه بر فرزند حیدر میزنیم. اشک میریزیم و زاری میکنیم، چون یتیمان سوگواری میکنیم. شمر می سوزیم و ابن سعد را، حال را و قبل را و بعد را. الاتش گوییم و حلم الناصرین، الامان گوییم از آن قوم لعین. جوی می رانیم از چشمان خیش، می پزیم از آه و ماتم نان خیش. لقمه آغشته ای در خاک و خون، راستی را راستی حل نحنو من اهل الجنون. شمر می سوزیم و شمران میر ما، دستشان بر حلقه زنجیر ما. شمر می سوزیم و از خود غافلیم، همچو حق مغلوب اهل باطلیم. همچو حق مغلوب مشتی روزخان، باجگیر وعده باغ جنان. شمر ما را هست بر ما قصد جان، ما ولی شمر کهن را نوح خان. صد یزید از ما برید است آستین، ما یزید اولین را در کمین. صد یزید از ما شکسته است استخوان، ما یزید کربلا را بدگمان. گر یزیدی کشت 72 کس، شیخ 700 می کشد در هر نفس. گر یزیدی کشت بر قربانیان، از پشیمانی به دل شد نوح خان. شیخ ما زیرانیان 10,000 کشته، اما با کمال افتخار. کشته و خوشنود از کشتار خیش، هیچ شرمش نیست زین کردار خیش. کشته و گوید که در راه خداست، خونبهای تشنگان کربلاست. خونبهای دست عباس است این، خون فرزندان ایران بر زمین. آنچه در ایران روان با قافله است، خونبهای زخم تیر هرمله است. کشته و گوید که دست نابکار، تیغ قهرش نیست الا ذوالفقار. کشته و گوید که از بحر خداست، جوی خون جاری اگر در کوچه هاست. دست خود را دست حق داند چنین، تیغ حق زینگونه کوبد بر زمین. خاک ما را
خاک ما از خون ما رنگین کند وین جنایت ها به نام دین کند. ریشه صد باغ و بستان کنده است، سینه ها از داغ ها آکنده است، خاوران ها کرده از بستان و باغ، لاله ها رویانده از دل های داغ، بس جوان سوزانده دل در سینه ها، ابر خون پوشانده بر آینه ها، بس مرا کشته است در کشدار یار، بس تو را کشته است در ایل و تبار، آن که بیند دیدت بر دارها، خود منم ای تخم سهلنگارها، آن که بیند دیدت بر جرثقیل، خود منم ای برده اصحاب فیل، آن که میبینی چنین خرد است و خار، آن توی ای ملتی در انتظار، آن که میبینی وجودش در وطن گشته است ارزانتر از پول کفن، آن منم ای مام میهن مادرت، کین چنین خاک وطن شد بر سرت، آن توی ای میوه ایران زمین، گشت از انسان پای مال اهل دین، آن شمایید ای وطن گم کردگان، بسته زنجیر عصر بردگان، جمله مایانیم و مایانیم ما، وین نشایان نشایانیم ما، این نشایانیم که انسان زاده ایم، مردریگ مردمی آزاده ایم، سی صدست از ما سخنها می رود، صحبت از خونین کفنها می رود، کوه و دشت خاوران را هیچ سنگ نیست که از خون دلیران نیست رنگ، هیچ بام و برزنی در این دیار نیست که از داغی ندارد یادگار، کوچه و کویی در این مهنت سرا نیست که از رنجی ندارد ماجرا، ای حدیث کربلا بشنیدگان، روز و شب از قصه لب ورچیدگان، خود حدیثی از اوین نشنیده اید که این چنین در کربلا گردیده اید، گر شنیدید از اوین یک ماجرا، میبرید از یاد دشت کربلا، میبرید از یاد بیداد یزید، در شما مهر آورد یاد یزید، در شما زین پس نمیماند گله هرگز از وجدان شمر و هرمله، کس به بد زین پس نخواهد کرد یاد ز ابن سعد و خولی و ابن زیاد، گر شنیدید از اوینهای وطن وان جوان افتادگان از مرد و زن، بهترین ها میوه های کال باغ، داغ و داغ و داغ و داغ و داغ و داغ، زین همه جز داغ بر دل ها نماند، غیر حسرت ها به حاصل ها نماند، گر به یاد آرید با یاد حسین، بر ندارید از جگر صد شور و شین، اکبر و اصغر روند از یادتان، پاک گردند از دل ناشادتان، قاسم و عباس و حر و عمرو زید می روند از یادتان چون روز عید، خاطر از غمنامه بازار شام پاک خواهد گشت از اهل خیام، از فراق زینب و ام البنین اشکتان جاری نخواهد شد چنین، راستی را ما کدامین مردمیم که این چنین در چاه وهم خود گمیم، این چنین از غصه در خود میخزیم، آش دشت کربلا را میپزیم، روز و شب در شهر ما صد کربلاست، کربلای ما و شهر نینواست، خاوران در چارگاه میخفته است، گنج ما در کربلا بنهفته است، ملت ما کربلاها دیده است، از بداندیشان بلاها دیده است، ای بسا دلها که در وی خون شده وین همه از یاد او بیرون شده، ای بسا خونها که از وی ریخته است باز بر دستار شیخ آویخته است، ای بسا کاشانه که از وی سوخته است باز چشم تر به قاتل دوخته است، همچو محکومی که با حال پریش خانده بر اوراق حکم قتل خیش، بسته چشم و گوش در قصاب خود، باز هم خوش می چمد در خواب خود، ملت ما کربلاها دیده است و از بداندیشان بلاها دیده است، ای بسا دلها که در وی خون شده وین همه از یاد او بیرون شده، ای بسا خونها که از وی ریخته است باز بر دستار شیخ آویخته است، ای بسا کاشانه که از وی سوخته است باز چشم تر به قاتل دوخته است، همچو محکومی که با حال پریش
خانده بر اوراق حکم قتل خیش، بسته چشم و گوش در قصاب خود، باز هم خوش میچمد در خواب خود. شاد و پیروز و سربلند باشید. اون داستان معروف رو شنیدید که کسی در یک مؤسسه پیشخدمتی بود بی سواد و یک روز که قرار شد که تمام کارمندای اون شرکت آدمهای لااقل حداقل خوندن و نوشتن رو بلد باشن، این آدم رو اجباراً بیرونش کردن و این رفت و یک کاسبه کوچیکی رو انداخت با پشتکار و شانس کمی، موفق شد که تاجر بزرگی و ثروتمندی بشه. یک روز به بانک خودش مراجعه کرده بود و رئیس بانک گفتش که بسیار شما حساباتون درخشانه، میخواید یه نسخه بهتون بدم؟ این نسخه از حساب این رو داد بهش، نگاه کرد و گفت که من که نمیتونم بخونم، شما به من بگید توش چی هست. رئیس بانک با حیرت گفت شما سواد ندارید؟ گفت نه. گفت اگر سواد داشتید چی میشدید؟ گفت اگر سواد داشتم پیش خدمت یک شرکت میشدم، الان چون سواد ندارم اینقدر ثروت اندوختم. این البته داستانه، جوکه، همه هم بارها اون رو شنیدن. در یک کادر یه خورده وسیع تر از این، ما در ایران یک نمونه بارزی از این آدم رو داریم، آقایی به نام فرهاد هرمزی. فرهاد هرمزی تحصیلاتش در حد کلاس سوم دبیرستان بود و موضوعی بود که هرگز پنهان نمی کرد، همیشه از این موضوع یاد می کرد، ولی یک نابغه بزرگ تبلیغاتی بود. کسی بود که از هیچ و پوچ، به محض اینکه وارد کارهای تبلیغاتی شد، ابتکار پشت ابتکار، ابتکار پشت ابتکار و پشتکار پشت پشتکار، موفق شد که بزرگترین مؤسسه تبلیغاتی ایران رو به نام فاکوپا برپا کنه. من یه بار ازش پرسیدم که این اسم فاکوپا چه معنی داره؟ گفتش فاش یعنی فرهاد، پاش یعنی پری که همسرش بود و کو هم نشانه همکاری و شرکت فعالانه این دو نفر با هم است. فاکوپا ساخته آقای فرهاد هرمزی بانی بزرگترین کارهای تبلیغاتی ایران بود که به دو موردش می شود اشاره کرد. یکیش مورد پیکانه که اتومبیل پیکان روی این آدم با انواع و اقسام ابتکاراتی که به خرج داد، اسمش رو در سرتاسر ایران مشهور کرد، حتی در حدی که میدانی رو که الان اسم ولیعصر معروف است، قبلا به اسم ولیعهد معلوم بود، همه میگفتن پیکان پلیس، برای اینکه اولین بار یکی از اتومبیل های پیکان رو آقای فرهاد هرمزی در اونجا گذاشته بود و انواع و اقسام به قول معروف ظلم زیمبوها رو دوروبرش ایجاد کرده بود برای این مشهور کردن اون. آقای فرهاد هرمزی که در بعضی مواقع از اصطلاحات خاص جاری در فرهنگ ایران استفاده میکرد برای کارهای تبلیغاتیش، مثلا یکیش عبارت از این بود که فیل هوا میکرد و یک بار یک فیل واقعا گنده، درست در حد یک فیل واقعی رو با پلاستیک ساخت و اون موقع بلندترین ساختمانی که در ایران در تهران وجود داشت ساختمانی بود در خیابان شاه‌آباد، در بالای اونجا تگ مراسم خاصی واقعا این فیل رو هوا کرد و خیلی سوکسه هم پیدا کرد این کار تبلیغاتیش. بسیاری از
مارک های معروف که الان که دیگه کارهای تبلیغاتی نمی کند میشه اسپورت، مانند قو، مانند شاهپسند و نظایر اینها کارهاییست که او انجام داده است. ولی به نظر من شاید شاهکارش بلیط های بخت آزمایی بود. بلیط های بخت آزمایی در ایران یک کار خیلی خیلی کوچیکی بود با یک جایزه بسیار کوچیکی که اگر اشتباه نکنم در حدود 25,000 تومان بود یک بار در هفته و خب یه مقدار خیلی کمی هم میفروخت. این آدم پیشنهاد کرد که به ابتکار خودش این کار رو بزرگ میکند و از هر مقداری که بیش از میزان اون زمان بلیط‌های بخت آزمایی بتوند بفروشد یک مقداری که به نظرم 30% بود دریافت بکنه. این کار رو انجام داد. اولین کاری که کرد این بود که جایزش رو از 25,000 تومان به 1,000,000 تومان ارتقا داد و سبک فروش و نظیر اینها رو به شدت تغییر داد و موفق شد که با یک رقم حیرت آوری میزان فروش بلیط های بخت آزمایی رو در ایران بالا ببره، در حدی که یک روز تمام کارمندای خودش رو صدا زد و برخلاف تمام اصول تجارتی در ایران به اونها گفتش که ما کارمون گرفته است، بنابراین من امکان این رو دارم که 75% به حقوق همتون اضافه کنم، کاری که به نظر من هرگز و هرگز حتی در مؤسسه فورد آمریکا که فورد هنری فورد معروف بود به اینکه خیلی خوب راه میاد با کارمندای خودش انجام نشده است. 75% اضافه حقوق و این باعث شده بود که مردم خیلی خیلی زیاد باهاش همکاری بکنن. خود من یه بار از انگلستان که برمیگشتم در فرانسه اون زمان یک بخت آزمایی وجود داشت که به جای اینکه شما جایزه بهتون بدن یک بلیتی میدادن که و هر 3 ماه یک بار یک جایزه خیلی خیلی بزرگ، فکر کنم 5,000,000 فرانک اون زمان جایزش بود. و وقتی که رفتم به ایران رفتم پلوی هرمزی و این موضوع رو بهش گفتم، گفتم که در کشور فرانسه یک همچین نوع بخت آزمایی وجود دارد که شاید برای شما هم جالب باشد که بتونید این کار رو بکنید. براش توضیح دادم، این به دقت گوش کرد و گفتش که روحیه ایرونی ها با روحیه فرانسوی فرق داره. ما عادت کردیم به دلیل اینکه هرگز نه به حکومت میتونیم اعتماد کنیم و نه به دوست و نه به دشمن و نه به هیچ بانکی، ما دلمون میخواد که بلافاصله یک چیزی رو که برده ایم دریافت کنیم و بریم. اگر که ما یک چنین کاری انجام بدهیم که بلیتی بپردازیم به برندگان که 3 ماه بعد جایزه بگیرن، ما به کلی تمام خریدارامون رو از دست میدیم. آقای فرهاد هرمزی، حالا اهم از این که حق با او بود یا نبود، به هر حال یه قدرت مجاب کردن خیلی خیلی قوی داشت و من رو واقعا با این حرفش مجاب کرد. بعد از یه چند دقیقه که نشستیم یک چایی بخوریم، حسابدار فاکوپا اومد اونجا و یک چک 5,000 تومانی برای من آورد که یک سندی رو امضا کنم که این پول رو به من بدن. خیلی با تعجب گفتم آقای هرمزی این چه پولیه؟ گفت خب به هر حال شما یه پیشنهادی کردید. گفتم حالا اگر حتی این پیشنهاد من رو میپذیرفتید هم من پولی دریافت نمی کردم، برای اینکه من کاری نکردم، یک روشی بود در فرانسه من آمدم و این رو به شما بیان کردم. گفت بله، ولی همینی که در این حد به فکر ما بوده اید که یک ابتکاری رو که در یک کشور اروپایی جاری هست به من پیشنهاد بکنید، خب خود این قیمت داره. البته هرچه اصرار کرد من پول رو نگرفتم و این پول رو که نگرفتم باعث شد که ما خیلی با هم رفیق شدیم و این رفاقتش همینطور ادامه داشت تا اینکه
به علت درآمد خیلی زیادی که از طریق همین بلیط‌های بخت آزمایی حاصل کرده بود، به فکر افتاد که یک کار جهانی انجام بدهد. و کار جهانی که به نظرش رسیده بود این بود که بسیاری از آدم‌ها درست در لحظه که یک تصمیم حاد بیهوده بد میخوان بگیرن، اگر یک حادثه ناگهانی اتفاق بیفتد اینها منصرف میشن و واقعا نجات پیدا میکنن. این یک عده بسیار زیادی از نقاشان ایران رو مجبور کرد که روی پندها و اندرس‌های ملی، شعری، شاعری موجود در ایران نقاشی بکنن و این در حدود 300-400 تا دونه نقاشی شده بود و اینها رو با خودش آورده بود بعد از انقلاب به سوئیس و یه روز من رو دعوت کرد که برم اونجا و قصدش این بود که این تابلوهای نقاشی رو به صورت خیلی خیلی زیاد چاپ بکند و در دسترس مردم بذارد و امکاناتی فراهم کند که اگر که کسی ناگهان دچار حادثه‌ای باشد که بخواد یه تصمیم تندی بگیرد، با نگاه کردن به این نقاشی ها بتوند نتیجه بگیره. شعاری هم که برای این فعالیت خودش انتخاب کرده بود که قصد بود که از آمریکا انجام بدهد، luck means key بود، یعنی هر قفلی نشانه این هستش که کلیدی هم وجود داره. به هر حال با این کار شروع کرد. متاسفانه آقای هرمزی که با روانشناسی ایران بسیار آشنا بود و به خوبی میتونست هر کالایی رو در ایران به فروش برسونه، متاسفانه با روحیات خارجی ها و جهانی به خصوص آشنا نبود و این پروژهش به کلی شکست خورد. شکست خورد و در سالهای آخر زندگیش خیلی شیرین نبود و بالاخره هم درگذشت. اون چی که آدم میتونه از فرهاد هرمزی درس بگیره پشت کار هست، که این آدم چقدر موفق بود با پشتکارهای دائمی که از خودش نشون میداد. هر جوان ایرانی اگر فکر بکنه، اگر ابتکار داشته باشد، میتونه یک فرهاد هرمزی باشد، حتی الان که در ایران راه برای پیشرفت صاحبان استعداد باز نیست و آدم‌های مستعد اجباراً ایران رو ترک می‌کنند.